وقلیل من عبادی الشکور. به نام الله بخشاینده مهربان. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان عزیز، برنامه ما با سوال و جواب این لحظه ها مهمان شما است. واقعا قریب هر روز است که از جانب شما سوال ها به مهمانان ما و داملات سهراب عادلیان ختم کرده دانشگاهی مدینه منوره فاکولته حدیث شریف آمده می رسد و امروز سوال ها درباره حج آمده است. داملا، سر آغاز شما را خوش آمدید میگم. خوشبخت باشید، سلامت باشید. و سوال از جانب تماشابینان ما آمده است. بیایید یک بار به سوال ها گذاریم. فرقیت حج عمره از حج فرضی در چیست؟ آیا آن نفری که به عمره رفته است از سر وی حج فرضی هم ساقط می شود؟ و خواهش کردند که به همین سوال عادی جواب گویید تا اینکه مردم بفهمند، یعنی عامه فهم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، واقعا بین حج و عمره فرقیت ها هست، هم لغتا، هم اصطلاحا، هم از نگاه عمل و از نگاه وقت. اما حج باشد رکنی از رکنهای اسلام است با اجماع علما. یعنی یگان انسان در فرض بودن حج در عمر یک مراتبه به شخص قادر اختلاف نکرده است. اما در مسئله عمره اگرچه قول صحیح در عمره هم یک بار فرض است، ولی اختلاف است، اجماع علما نیست در این باره. عمره در لغت عرب به معنای زیارت و در اصطلاح شریعت زیارت خانه کعبه با نیت خاص و با عملهای مخصوص، یعنی طواف و صفا و مروه و تراشیدن موی یا اینکه پست کردن موی. اما حج در لغت عرب به معنای قصد است، نیت کردن به یک سوی مقدس، به یک جای بزرگ را نیت کردن است. و بعض علما رحمت الله علیهم میگویند که حج زیارت کلان است و عمره زیارت خرد است. خلاصه عمره هم در عمر یک مراتبه فرض است. اگر کسی قدرت حج آمدن داشته باشد و در اثنای عبادت حج هم عمره کند، خیلی که اکثر حاجی های ما حج تمتع میکنن، یعنی آمده اول عمره میکنن سپس حج میکنن، یعنی در یک سفر بین عبادت عمره و بین عبادت حج جمع میکنن. خلاصه اگر به عبادت حج آید هم عمره میکند هم حج میکند و با همین از ذمه‌اش هم حج ساقط میشود هم عمره ساقط میشود. لیکن امروزها که عمره آسان شده است، عمره ارزان شده است، لیکن آمدن به سفر حج قدرت ندارند. به سفر عمره قدرت دارند، به سفر حج قدرت ندارند. چیکار کنیم؟ گفته بسیار سوال ها شده است. واقعا در این صورت اگر امکانیت عمره کردن در شما یافت شود، آمده عمره کنید و وقتی که در اطراف خانه دعا میکنید امید میکنیم که حج هم برایتان آسان میشود و به سبب ادای عمره فقط عمره از ذمه ساقط میشد، نه حج. و بعض علما مانند خلفای راشد حضرت عمر رضی الله عنه دوست می داشتند که انسان ها در یک سفر عمره کنند و در یک سفر علاهیده حج کنند، یعنی حج و عمره را در یک سفر اجرا نکنند. مقصدشان این بود که خانه از زیارت حاجی ها یعنی که بردوام باشد و برای عبادت حج یک سفری علاهیده کنند و برای عبادت عمره هم سفری علاهیده کنند و این بهتر است. یعنی اگر قصه کوتاه کرده گویم داملا، آن کسی که عمره کرد از سرش حج فرضی ساقط نمی شود. بله ساقط نمی شود، فقط عمره از ذمه‌اش ساقط می شود، حج در ذمه‌اش باقی می ماند.
تشکر زیاد و به سوال دیگر میگذاریم. اینجا از جانب تماشابینان ما سوال آمده رسیده است و این سوال نیز مانند به همین است، درباره حج است و یعنی گشتن، دور زدن در صفا و مروه. یک مراتب رفتن این به یک حساب می شود یا اینکه از صفا به مروه یک حساب می شود یا اینکه از صفا به مروه رفتند و باز برگشتند بعد یک تا دور حساب می شود؟ همین را عادی‌تر و ساده و عامه‌فهم روشن می‌کردید برای تماشابینان ما. وقتی که طواف را به انجام رسانیدید و 2 رکعت نماز طواف را خواندید، یک آمده به سوی حجرالاسود اشاره میکنید، بسم الله الله اکبر میگوید، اگر امکانیت باشد میبوسید، اگر امکانیت نباشد آمده آب زمزم میخورید و بعد به کوه صفا میبرید. وقتی که به کوه صفا برآمدید، از کوه صفا به مروه میروید. به مروه که رسیدید یک شوط حساب میشد، یعنی یک دور حساب میشد. این سوال دهنده سوال دادن که 14 مراتب کردند، یعنی که از صفا به مروه رفتند و از مروه به صفا آمدند، بعد همین را یک حساب کردند. درست؟ قول صحیح و قول جمهور علما این است که از صفا وقتی که به مروه می رود یک حساب می شود، از مروه به صفا می آید 2 حساب می شود، می رود 3 به مروه، می گردد به صفا می بیاید 4، باز می رود به مروه 5، می آید به صفا 6، می رود به مروه 7. با همین صفا مروه به آخر می رسد. این سوال دهنده شما میگوید که من 14 مراتب کردم. خلاصه از یک رفت و آمد را 1 مراتب حساب کردم. عمره این که صحیح است برای آنکه 7 را اجرا کرد، فقط 7 اضافگی کرد. اصلا قصداً در عبادت یک چیزی را زیاد کردن اجازت نیست و این انسان از سبب جهل و نادانی کرده است و با وجود این بعضی مذهب ها رفت و آمد را هم یک حساب کرده است، اگرچه قول ضعیف است مانند قول حافظ ابن حزم ظاهری رحمت الله علیه، لیکن عمرهش صحیح است. یک رفت و یک آمد الکی 2 حساب می شود. والله تعالی اعلم. تشکر، الله تعالی از شما راضی باشد. داملا اینجا باز یک سوال دیگر آمده رسیده است و سوال دهنده چنان سوال کردند: بعد از نماز عصر خواب کردند و خواب تا بعدی که از خواب بیدار شدند الکی نماز شام یعنی نماز مغرب گذشته است. بعدی از خواب بیدار شدن، آیا این نفر نماز خفتن را میخواند یا اینکه نماز شام را؟ یعنی نه همه وقت، بعضا همین گونه میشده است. اگر انسان بعد عصر خوابید، مثلا حالا آنکه بعد عصر خوابیدن در نزد طایفه از علما مکروه است و بعد عصر وقتی که خواب کرد و نماز شام را از دست داد است، وقتی که خست که وقتی خفتن شدگی است، اول شام میخواند سپس خفتن میخواند، برای آنکه این الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز برای مسلمان ها فرض موقتی هست، یعنی وقت و ساعت دارد، حد و حدود دارد. اول نماز اول نماز شام فرض است، بعد از آن نماز خفتن. بنابراین وقتی که قضا شد اول شام را میخواند سپس خفتن را. والله تعالی اعلم. اما داملا در جاهای ما بیشتر در تاجیکستان وقتی که نماز را فراموش میکنند میخیزند و اول نماز فرضی که وقتش آمده رسیده است آن را میخوانند و بعد از آن مثلا مغرب. این چگونه میشود؟ این فقط در یک صورت چنین میشود که انسانی که نماز شام را یعنی مغرب را قضا کرده است، طهارت کرد و به مسجد آمد که قامت به نماز خفتن گفته شد، در این صورت نماز خفتن را با نیت نفل میخواند، برای آنکه در یک جماعت 2 خیل نمازگزارا باید نباشد. یک گروه مردم فرض خفتن خوانده ایستادند، یک گروه مردم فرض شام خوانده ایستادند. این خیل باید نباشد، اتحاد و یگانگی باید باشد. بنابراین در این صورت با نیت نافله به امام اقتدا کرده 4 رکعت فرض خفتن را میخواند، برای این بنده و 4 رکعت نماز نافله حساب می شود. بعد اینکه امام سلام داد خسته 3 رکعت فرض شام را میخواند، سپس 4 رکعت فرض خفتن را میخواند. با همین ترتیب را رعایت میکند. والله تعالی اعلم. تشکر. و یک سوال دیگر داملا آمده رسیده است. اینجا سوال میدهند که خب برای زن
میگفتید که انگشترین کردن یا اینکه گوشوار کردن جایز است؟ البته برای زنها انگشترین طلا و گوشواره طلا و نقره و دیگر نوع زیباگی ها اجازت است، چخیلی که در سنن ابو داود و سنن نسائی و مسند امام احمد با سند صحیح از علی ابن ابی طالب آمده است که جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که ان هذین حرام علی ذکور امتی. حریر، لباس حریر، ابریشم برای مرد و طلا برای مردهای امت من حرام گردانیده شد و برای زنهای امت من حلال گردانیده شد گفتم. و بسیار حدیث های زیاد در این باره آمده است. بنابراین یک چند علما اجماع علمای مسلمان ها را در بالای حلال بودنی انگشترین و حلقه ها و گردنبند های طلا برای زنها را نقل کردند، یگان خلاف نیست گفتند. و بعضی حدیث ها آمده است که ظاهرش از این کارها منع میکند و آن حدیث های شاذ است، خلاف حدیث های صحیح است، یعنی حدیث های ضعیف است. بنابراین قول صحیح برای زنها گرفتن انگشترین طلایی و گوشواره های طلا یا گردنبند های طلا، تمام زیب و زینت های طلایی برای زنها اجازت است. والله تعالی اعلم. اما داملا می گفتید که مثلا شکاف کردن یک چند شکاف کردن گوش و یا بینی و یا باز جای دیگر برای زنها اجازت است؟ بهتر این که فقط گوش را شکاف کنند، سوراخ کنند و همان هم یک دانه. از این زیادتش علکه از زیباگی به بیزیبی میبرد تا جایی که مشاهده می شود. و در بعض منطقه های مسلمان ها دختران مسلمان ها بینی های خود را سوراخ کرده و آنجا هم انگشترین میگذارند، لیکن بهترش این که این کار را نکنند. آن زینتی که الله تعالی به دست و به گردن و به گوشواره و به این چیزا اجازه داده است برای زیباگی آنها کفایتی میکند. والله اعلم. تشکر زیاد. تماشابینان عزیز، در مهمانی ما داملا سهراب عادلیان ختم کرده دانشگاه مدینه منوره فاکولته حدیث شریف بودند و ما انشاءالله روزهای نزدیک با بعضی از سوالهای دیگری شما برمیگردیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و اگر خود نمیدانید از اهل علم بپرسید. از این آیه چنین قاعده برمی آید که اگر انسان چیزی را از مسائل دینی نفهمد باید از عالمان ثابت قدم در علم بپرسد. تفسیر سعدی.